امروزه زیبایی دغدغه همه است و باعث شده تا شاخه علم پزشکی در زمینه زیبایی یکی از محبوب ترین شاخه های پزشکی باشه و یکی از پردغدغه ترین مسائل در زمینه زیبایی هممون میدونیم که بینی و اندازه سایز بینی هستش. اما به دلیل مبلغ بالایی که برای جراحی های بینی باید افراد بپردازن و یا سختی هایی که داره عملش و یا شاید در توان همه نباشه و یا مشکلاتی رو برای برخی از افراد از نظر تنفس و یا زمینه های دیگه ایجاد بکنه، امروز اومدم تا بهتون 6 راه معرفی بکنم که بدون عمل جراحی بینی خودتون رو به راحتی کوچک بکنید. من هم پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار دارم. اگر از موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خوشتون میاد یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین کانال ما رو به دوستان و آشنایان خودتون هم معرفی بکنید تا اونها هم به خانواده ما بپیوندن. اما میپردازیم به این موضوع بسیار جذاب. ببینید، از زمان ظهور رسانه‌های اجتماعی افراد بیشتری به دنبال راهی برای کوچک کردن بینی خودشون هستن، ولی ما راههایی داریم که میتونیم بدون عمل جراحی سایز بینی خودمون رو کوچکتر بکنیم. رینوپلاستی یا همون جراحی زیبایی بینی سومین عمل زیبایی محبوب در دنیا و اولین عمل زیبایی محبوب در ایرانه که حدود 1 الی 2 ساعت طول میکشه و اندازه و ظاهر و مشکلات تنفسی شما رو میتونه حل بکنه. افراد دارای بینی گوشتی به دنبال تغییر شکل بینی خودشون هستن. برخی ممکنه از شکل نوک اون راضی نباشن، برخی پهن بودن بینی خودشون رو دوست ندارن و برخی هم خواهان تغییر اندازه کلی بینی خودشون هستن. شما ممکنه بتونید با این 6 راه برای کوچک کردن بینی گوشتی بدون عمل دست به کار بشید و مشکلتون رو برطرف بکنید. ببینید، یه سری تمرین داریم برای کوچک کردن بینی گوشتی. این فکر که میتونید اندازه بینی خودتون رو با انجام تمرینات صورت تغییر بدید همچنان مورد بحثه. برخی افراد قسم میخورن که تکرار تمرین‌های مختلف یا نگه داشتن بینیشون در موقعیت‌های خاص میتونه تفاوت دائمی ایجاد بکنه. حقیقت اینه که این روش اونجوری که اونها اذعان میکنن کار نخواهد کرد و دلیل اون هم ساده است. غضروفی که بینی شما از اون تشکیل شده توسط لایه نازکی از پوست پوشونده شده و برخلاف عضلات غضروف رو نمیتونید با تمرین تغییر شکل بدید بهش. بنابراین مهم نیست که یک حرکت رو چند بار و با چه تداومی ایجاد میکنید. برخی ساخت قالب‌های خونگی و استفاده از اون رو برای تغییر شکل بینی توصیه میکنن، اما من به شما توصیه میکنم که از اونها دوری بکنید، چرا که فاقد پشتوانه علمی هستند و در برخی موارد هم ممکنه خطرناک باشند. در برخی از موارد تزریق فیلر با قیمت بسیار جزئی میتونه مشکل بینی شما رو حل بکنه. اما روش هایی که داریم برای کوچک کردن بینی، یکیش یخ درمانی برای کوچک کردن بینیه. تنها یک گواه برای نقش یخ در کوچک کردن بینی وجود داره، اون هم زمانیه که بینی شما به دلیل برخورد ضربه متورم و بزرگ شده. با قرار دادن یخ روی اون میتونید دوره ریکاوری رو سریعتر پیش ببرید و اون رو به اندازه اولیش برگردونید. باید بدونید که یخ هیچ کمکی به کوچک کردن بینی گوشتی بدون عمل نمیکنه و نمیتونه اندازه طبیعی استخوان‌ها و غضروف‌ها رو کاهش بده. بنابراین میتونیم برای اون در واقع این رو در نظر بگیریم که برای درمان سریع تورمی که در اثر ضربه ایجاد شده بسیار یخ درمانی میتونه مفید باشه. یک راه دیگه استفاده از خمیر دندان برای کاهش اندازه بینی هستش. خمیر دندان یکی دیگر از داروهایی که اخیراً به همراه سرکه، سیر و زنجبیل به عنوان راهی برای کاهش اندازه بینی استفاده میشه. همانند یخ،
این مواد هم ممکنه اثر کمی در کاهش سریع تورم داشته باشن. اینها میتونه به شما کمک بکنه که در صورت اثر آسیب یا ضربه شدید بتونید سریعتر به اندازه بینی طبیعی خودتون برگردید. با این حال در رابطه با کاهش سایز بینی اونجوری که برخی از افراد انتظار دارن شاید نتونه مؤثر واقع بشه و اگر سبب حساسیت پوستی و ایجاد مشکلات در پوست بینی شما بشه قطعا استفاده از اونها توصیه نمیشه. روش‌های غیر جراحی بینی شامل استفاده از فیلرهای پوستی اسید هیالورونیک هستش. این روش سریع تنها طی 15 الی 20 دقیقه صورت میگیره و شما نیاز به گذراندن دوران نقاهت طولانی مثل عمل بینی رو نخواهید داشت. با این حال باید بدونید که این روش یه روش موقتیه و نتایج اون معمولاً بین 3 تا 6 ماه باقی میمونه. این فیلرها میتونن ناتقارنی‌های کوچک رو از بین ببرن. این روش جراحی بینی مایع هم نامیده میشه. یک عمل زیبایی سریع و ارزان نتایج موقتی داره و برای همه هم مناسب نیست. اما اگر فوری میخواید بینی خودتون رو کوچک بکنید، یک راه ساده وجود داره به نام کانتورینگ که آموزش‌های ویدیویی زیادی در این زمینه وجود داره که با یک سرچ ساده میتونید به اونها دست پیدا بکنید. کانتورینگ رو اگر خواستید در رابطه باهاش بیشتر توضیح بدم حتما در کامنت ها برام بنویسید تا این کار رو براتون انجام بدم. اما در نهایت عمل زیبایی بینی مطمئن ترین راه برای کوچک کردن سایز بینی های گوشتی هستش و گول تبلیغات دیگر در رابطه با کوچک کردن بینی با هر روش دیگر رو نخورید. فیلر هم در زمینه برطرف کردن ناتقارنی های بینی و مواردی از جمله افتادگی یا بالا بردن نوک بینی میتونه کاربرد داشته باشه، اما اثرش موقتیه و باید تمدید بکنید اون رو. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید و مؤثر بوده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.